امپراتوری مغول تو قرن 13 و 14 یکی از بزرگترین پادشاهی‌های پیوسته‌ای بود که تاریخ به خودش کمتر دیده. قدرت مطلق مغول‌ها باعث ترس و وحشت در سراسر آسیا و اروپا شده بود. بسیاری مغول‌ها رو نشانه‌ای از آخرین روزهای حیات انسان می‌دونستند و در انتظار ظهور منجی بودند. اونها امپراتوری خوارزمشاهیان رو نابود کردند و بغداد که یک شهر مهم اسلامی بود رو با خاک یکسان کردند. حتی نویسندگان اسلامی قرن 13 میلادی مغول‌ها رو مجازاتی از طرف خداوند برای گناهانشون میدونستن. در واقع چنگیزخان تونسته بود از قبایل وحشی که همیشه در جنگ و جدل با هم دیگه بودن قدرت نظامی درست کنه که جهان هرگز به خودش ندیده بود. ولی این موفقیت بی سابقه مغولان در فتح سرزمین‌ها یک طرف ماجرا بود. مدیریت و کنترل سرزمین‌های تصرف شده کاری به مراتب سخت‌تر و مهمتر بود که مغولان از عهده این کار نیز به خوبی بر اومدند. یکی از مهمترین دلایلی که مورخین برای این موفقیت‌ها مطرح می‌کنند انعطافی بود که مغولان در برابر ادیان مختلف داشتند. مغول‌ها نسبت به ادیان بیگانه نگرش خیرخواهانه یا حداقل سیاست بی‌توجهی داشتند. با وجود اعتقاد اونها به شمن باوری، مغول‌ها از همون اول به این نتیجه رسیدند که تحمیل مذهب به مردمان جدید نتیجه‌ای کاملاً معکوس در بر داره. اونها حتی در تلاش بودند تا با روحانیون برجسته ادیان مختلف همراهی کنند تا در کنترل سرزمین‌های تازه فتح شده کار راحت‌تری داشته باشند. این نرمی و انعطاف در مورد ادیان تقریباً در تمام طول تاریخ نتایج خوبی برای پادشاهان داشته. نمونه دیگه این ماجرا هخامنشیان بودند که در برابر فرهنگ‌ها و ادیان مختلف برخورد مناسبی داشتند و همین نتیجه امپراتوری بزرگی شد که از شرق تا غرب آسیا رو در بر می‌گرفت. یا نمونه دیگه ساسانیان بودند. اگرچه زمانی که روحانیون زرتشتی در آخرین سالهای این امپراتوری در دستگاه سیاسی ساسانیان وارد شدند و در برابر ادیان دیگه ممنوعیت‌های سفت و سختی وضع شد، این امپراتوری نیز رو به زوال و سقوط گذاشت و نتیجه شد تسلط اعراب بر ایران. اولین برخورد مغولان با اسلام تو قرن 12 میلادی اتفاق افتاد، زمانی که بازرگانان مسلمان کالاهای ارزشمندی چون منسوجات و ابزارهای فلزی را در ازای خز و حیوانات به سرزمین مغول‌ها می‌بردند. در این دوران چنگیزخان هنوز به سمت سرزمین‌های اسلامی و ایران لشکرکشی نکرده بود. بنابراین این تجارت از هر دو سمت امپراتوری‌ها حمایت می‌شد. اگرچه که تعدادی از همین بازرگان‌ها بعدها با چنگیزخان پیمان بستند و اطلاعات مهمی رو در مورد ایران، خوارزمشاهیان و خلافت عباسی به چنگیزخان دادند و زمین ساز قتل و غارت همنوعان خودشون شدند. مذهب اولیه مغول‌ها و چنگیزخان نوعی تنگری باوری بود که با اسم شمن باوری مغولی نیز شناخته میشد. تنگری باوری مذهبی التقاطی در آسیای میانه است که ترکیبی از شمن باوری، روح باوری، چند خدایی و یکتاپرستیه. این آیین مذهب غالب قدیم ترک‌ها، مغول‌ها، مجارها و هون‌ها نیز بوده. خود شمن باوری مغولی دینی مبتنی بر عبادت و آیین‌های نیاکانی است که پیوند تنگاتنگی با عرفان داره. مغول‌ها در اوایل شکل‌گیری امپراتوریشون با اکثر ادیان مدارا می‌کردند. اگرچه خود چنگیزخان تنگری باور بود، ولی سیاست دینی رو به شکلی تعیین کرد که آزادی دینی رو تضمین می‌کرد. با این حال مواردی از محدودیت نیز وجود داشت، از جمله اینکه چنگیزخان قصابی حلال رو ممنوع کرده بود و شستن چیزهای کثیف در آب روان رو نیز منع کرده بود، چرا که با آیین و رسم و رسومات مغولی مغایرت داشت. همون اندازه که عیسی برای مسیحیان و محمد برای مسلمانان قابل احترام بود، چنگیزخان و فرمانهای او که با اسم قوانین یاسا نیز شناخته میشه، برای مغولان بسیار با ارزش و مقدس بود. اصلا به همین دلیل بود که بعد از مرگ چنگیزخان نوادگانش همواره از قوانین یاسا پیروی میکردند و بی احترامی و نادیده گرفتن این قوانین در جوامع مغولی معادل با مرگ بود. اگرچه امروز هیچ تومار مغولی از قوانین چنگیزخان باقی نمونده، ولی بسیاری از مورخین در سده‌های مختلف از جمله ابن بطوطه به اون اشاره کردند. قوانین یاسای مغولی شامل یکتاپرستی، احترام به مذاهب، منع همجنسگرایی و احترام به طبیعت و موارد دیگه‌ای بود که در 13 فرمان نوشته شده بود. با هجوم مغولان از شرق و سمت ایران، اکثر شهرها یا تسلیم چنگیزخان شدند و یا به آتش کشیده و ویران شدند. تا سال 1230 میلادی بخش‌های وسیعی از ایران تسلیم مغولان شد و در موج بعدی حملات در سال 1250 میلادی خوارزمشاهیان به کلی نابود شدند
و حتی شهر بغداد نیز در سال 1258 به تصرف مغولان در اومد و خلیفه عباسی نیز به دست مغولان به قتل رسید. با سقوط بغداد جهان اسلام در خطر بسیار جدی قرار گرفت. اما برخلاف تصورات، مغول‌ها نه تنها با اسلام سر جنگ نداشتند، بلکه بسیاری از اونها حتی مسلمان هم شدند. بعد از فتوحات بزرگ و فتح سرزمین‌های اسلامی، مغول‌ها به توانایی مسلمانان در علم و صنعت و هنر آگاه شدند. به همین دلیل بسیاری از صنعتگران و مدیران و پزشکان اسلامی در سراسر امپراتوری مغول پراکنده شدند و عموماً درجات بالایی از جایگاه و مرتبه را در نظام سیاسی مغولان دریافت کردند. مغول‌ها به خوبی می‌دونستند که استفاده از توانایی‌های این افراد چقدر میتونه براشون مفید و مهم باشه. قشر دیگه‌ای که در دربار مغولان جایگاه بسیار ویژه‌ای پیدا کردند، کیمیاگران و طالع‌بینان بودند. چرا که خانهای مغول از جمله خود چنگیزخان مبالغ قابل توجهی از ثروتشون رو صرف کیمیاگرانی می‌کردند که مدعی ساخت طلا و اکسیر جاویدان بودند. همچنین اخترشناسانی که میتونستن آینده رو پیش بینی کنن، پاداش‌های بزرگی از خانهای مغول دریافت می‌کردند. اما بعد از مرگ چنگیزخان و تقسیم سرزمین‌های امپراتوری مغول به 4 قسمت توسط نوادگانش، شرایط و سیاست‌های دینی نیز تغییر کرد. از بین 4 خانات اصلی مغول، ایلخانان، خاقانات قپچاق و خانات جوگتای به دین اسلام روی آوردند و تنها سرزمین‌های اصلی مغولان، بودایی و شمن باقی موندند. یکی از مشهورترین و اولین حاکمان مغولی که مسلمان شد، برکه خان بود. اون بین سالهای 1240 تا 1250 میلادی اسلام رو پذیرفت. اگرچه گفته میشه برکه خان حتی بعد از گرویدن به دین اسلام همچنان لباسهای مغولی میپوشید و از رسم و رسومات مغولی پیروی میکرد. برکه خان نوه چنگیز و حاکم خاقانات قپچاق بین سالهای 1257 تا 1266 میلادی بود. اگرچه خود برکه خان و تعدادی از اطرافیانش مسلمان شدند، ولی گفته میشه این اسلام آوردن بیشتر برای به دست آوردن جایگاه سیاسی مناسب‌تر بود تا در رقابت و جنگی که با پسرعموی خودش هلاکو خان که بنیانگذار امپراتوری ایلخانان در ایران نیز بود پیروز بشه. حدوداً از همین دوران، یعنی از سال 1250 میلادی به بعد، سرعت نفوذ و گسترش اسلام در میان مغولان شدت بیشتری به خودش گرفت. طبعاً بین 3 خانات مغولی که اسلام را پذیرفتند، ایلخانان تاثیر بیشتری از این دین گرفتند. خانات جوگتای در شرق و شمال شرق متأثر از آیین‌های شرقی مثل بوداییسم بودند. خاقانات قپچاق در شمال و شمال غرب متأثر از آیین مسیحیت بودند و ایلخانان که در جغرافیای ایران حکومت می‌کردند به دلیل پیشینه اسلامی این سرزمین تو سده‌های قبل تأثیر زیادی از اسلام گرفتند. خود هلاکو خان از آیین بودایی پیروی می‌کرد، اما پسران و جانشینانش مثل آباقا خان به خاطر ازدواج با یک زن مسیحی به آیین مسیحیت در اومد و بعد از اون تگودار سومین پادشاه ایلخانان نیز در ابتدا یک مسیحی نستوری بود، اما بعداً به دین اسلام و مذهب اهل تسنن گروید و به سنت پادشاهان مسلمان که خودشون رو سلطان مینامیدن خودش رو سلطان احمد نامید. بازان خان و سلطان محمد خدابنده یا اولجایتو از اولین کسانی بودند که دین رسمی حکومت خودشون رو اسلام نامیدن. بازان خان وقتی که متوجه شد برخی از راهبان بودایی به دلیل ویران شدن برخی از معابدشون وانمود میکنن که مسلمان شدن، همه این افراد رو به تبت بازگردون و اجازه داد که آزادانه از دین خودشون پیروی کنند. مسلمان شدن قازان خان بسیار مهم و مؤثر بود و به پیروی از اون گروه انبوهی از مغولان به دین اسلام روی آوردند و مهمتر این که با رسمی شدن دین اسلام جلوی گسترش دامنه‌دار بودایی‌گرایی گرفته شد و حکومت مغولان در هر صورت مشروعیت پیدا کرد. حکومت قازان خان پیروان ادیان دیگه مثل زرتشتی‌ها، مسیحی‌ها و یهودی‌ها رو مجبور کرد یا مسلمان بشن و یا جزیه پرداخت کنند. اگرچه بعد از این جریانات شرایط برای آزار و اذیت غیر مسلمانان فراهم شد و بعد از مدت‌ها تسامح مذهبی بسیاری از مسیحیان، یهودیان و حتی زرتشتیان قتل عام شدند و یا مورد تحقیر قرار گرفتند. اما یکی از افراطی ترین شاهزاده‌های مغول نسبت به تغییر دین و مذهب بدون شک اولجایتو بود. اولجایتو 8مین سلطان ایلخانان بود که به دستور پدرش ارگون خان در کودکی با نام مسیحی نیکولاس تعمید داده شده بود. اما در دوران نوجوانی با اسم اولجایتو به دین بودیسم علاقه‌مند شد و بعدها تحت تاثیر همسرش به اسلام سنی روی آورد و خودش رو سلطان محمد خدابنده نامید. البته داستان به همینجا ختم نشد.
اون اول به مذهب حنفی و بعد به مذهب شافعی روی آورد و از رقابت این مذاهب ناامید شد و دوباره به بودیسم بازگشت. اما در نهایت تو سال 1309 میلادی تحت تأثیر تاج الدین آبجی و علامه هلی، بزرگترین عالم شیعی اون زمان، مذهب شیعه رو انتخاب کرد. اما برخی روایت ها نیز وجود داره که سلطان محمد خداونده کمی قبل از مرگش تو سال 1316 دوباره به اسلام سنی روی آورده بود. آرامگاه سلطان محمد خداونده در گنبد سلطانیه زنجان قرار داره که این اثر بسیار ارزشمند معماری به دستور همین سلطان در دوره ایلخانی ساخته شد و امروز به عنوان سومین گنبد بزرگ آجوری جهان بعد از آیا صوفیه و سانتا ماریا دل فیوره شناخته میشه. هرچی که هست، درسته که اسلام مقطعی در زمان حمله مغول روزهای سختی رو گذرون، ولی باز هم خود همین مغول‌ها بودن که منجر به رشد و گسترش این دین به خصوص در ایران شدند و با ورود مذهب شیعی در زمان ایلخانان و گسترده شدن این مذهب در ایران، زمینه‌های لازم برای تغییر مذهب رسمی ایران در سده‌های بعد از اهل تسنن به شیعیان فراهم شد که خود این تغییر مذهب که در زمان صفویان نیز اتفاق افتاد قصه شنیدنیه که اگر دوست داشتید در کامنت ها بگید تا در موردش ویدیو بسازیم. ممنون که با ما تا اینجا همراه بودید. امیدوارم که ویدیو براتون مفید واقع شده باشه.